من اینجا جا داره یک کلیپی پخش بکنم از این آخوند که بعد در موردش یک چند تا وثیقه‌ای دارم از کتاب‌های اینو میخوام نشون بدم. احمد جان اگه صدا تصویر داشته باشید. علی ای حال من تقاضام این هست از بزرگواران عزیز اهل سنت، از حوزه‌های علمیه، اونایی که واقعاً ما یکی از اهدافمون این هست که ما تلاش کنیم عزیزان حنفی در حنفی بودنشون بمانن، عزیزان شافعی شافعی بمانن. ما نه با حنفی مشکل داریم نه با شافعی مشکل داریم، نه با مالکیش نه با حنبلیش. مشکل ما اون دسته از ذهنهای شستشو شده و وابسته به سلفیگری هست که به بهانه‌های واهی دارن مردم را از مقدساتشون جدا میکنن. خب ما بهترین راه به نظر ما این هست این عقلای قوم، علمای بزرگوار، حداقل در داخل کشور، در این کشورهای اسلامی 26 تا 27 تا کشور اسلامی جمع بشن، یک بیانیه ای رو بدن، اونهایی که واقعا تاثیرگذار هستند در جامعه. حالا اونهایی که حکومت ها و وابستگان به حکومت ها، اونها حسابشون جداست، نه اونها به حرف ما گوش میدن نه به حرف شما گوش میدن به هیچ وجهی. به قول هرچه هم به قول الازهرش یا مراجع هم بگن، اونها به هیچ وجهی به این حرفا گوش نمیدن. ولذا روی این جهت ما تقاضامون است که یه مقداری بزرگواران دقتشون در زمینه ایجاد وحدت بیشتر باشه. بله، ایجاد وحدت بکنید، ما که مشکل نداریم. هرچه بدبختی که هست زیر سر این سلفی هست، هرچه بدبختی اومد که هست، به قول آقای قزوینی زیر سر ایناست و قزوینی و مکارم شیرازی و آخوندهای شیعه و حوزه‌های علمیه و کتاب‌ها و مراجع اینا که اینا داعیان وحدت بودن. صبح تا شام گرو پاره کردن، ورق‌ها نوشتن، کتاب‌ها رو پر کردن. به خاطر چی؟ به خاطر وحدت. حالا من نمونه‌هایی از این وحدت پرستی اینها رو خدمتتون نشون خواهم داد. میگه که به مقدسات احترام بگذارن. یک بیانیه صادر بکنن. من از هر حنفی و شافعی و مالکی و حنبلی، همین 4 تا رو ذکر کرد، گفت ما با اینا مشکل نداریم، ما با سلفی ها مشکل داریم. اولا که سلفی ها خارج از این 4 مذهب نیستن. سلفی ها خارج از این 4 مذهب نیستن. هر کسی که میگه سلفی ها خارج از این 4 مذهب هستن، ما میگیم دلیل و برهان تو بده. اعتقاد سلفی ها یا اینایی که بهشون کلمه سلفی اطلاق میکنن یا وهابی اطلاق میکنن، متعصب نیستن، تعصب ندارن. اینایی که شما بهش میگید سلفی، اینها کسایی هستن که بیشترین پیروی رو از امام اعظم ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه کردن. میدونید چرا؟ چون ایشون میگه هر حدیثی که به پایه صحت رسید مذهب من است. هر حدیثی صحیحی که براتون رسید و خلاف آنچه بود که ما گفتیم، حدیث صحیح رو بگیرید، حرف ما رو به دیوار بزنید. امروز سلفی‌ها به همین عمل میکنن. اون تعصب و جاهلیت خشک رو ندارن. و کسی که امروز تعصب داره روی یک مذهبی، یک دلیل از امام مذهب بیاره. ای مردم، ای حنفیا، شافعیا، مالکیا، حنبلیا، هر ماموستایی، هر ملایی، هر مولانایی، هر دامولایی که در مسجد، در منبر شما رو دعوت میکنه به تعصب مذهبی، دروغگو هست. داره دروغ میبنده به امام مذهب. یک روایت نه از امام مالک، نه از امام شافعی، نه از احمد ابن حنبل، نه از امام ابو حنیفه رحم الله اجمعین، هیچ کدوم اینا نگفتن که شما تعصب داشته باشید به مذهب. اگر راست میگن یک دلیل بیارن از ائمه مذهب. اینا حرفی از که شکم خودشون دارن میزنن. به خاطر چی؟ به خاطر که حقوقشون کم نشه، به خاطر اینکه اون منصب دنیایی که دارن اون از دستشون نره. دین رو، مذهب رو، امام ابو حنیفه رو، امام شافعی رو، امام مالک رو به دنیا میفروشن.
برای اینا دین فروختن، مذهب فروختن، قرآن فروختن، سنت فروختن، خودشونو فروختن. هیچ. ببینید که میرن در شبکه‌ای که به ناموس رسول الله صلی الله علیه و سلم در اونجا توهین شده، میرن در اونجا حرف میزنن بر علیه برادران مسلمانشان. این انسان انسان بی ناموس و بی غیرتی است که نه غیرت به دین داره، نه غیرت به ناموس رسول الله صلی الله علیه و سلم داره، نه از مذهب ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه با خبر است، نه از دین محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم. حالا این آخوند مدعی وحدت میگه که ما با این 4 مذهب مشکل نداریم. ما با کی مشکل داریم؟ با سلفی ها مشکل داریم. عقلای مذاهب بیان یک بیانیه صادر بکنن. ما هم میگیم حرف شما کاملا درست آقای قزوینی، ما هم از عقلای اهل سنت میخوایم که یک بیانیه صادر بکنن، از اونایی که متعصبین مذهبی هستن، از حنفی و شافعی و مالکی و حنبلی گرفته تا ازهر و هر جایی که شما قبولشون دارید، اونایی که به ساز شما میرقصن، حتی اون ماموستاها و ملاهای مجهول الهویه‌ای رو که در شبکه ولایت آوردین و به زور و به تدمیع و با ترس و با هر چیز اونا رو مجبور کردید که بر علیه اهل سنت صحبت بکنن، همه رو، حتی اونای منافقینی که هستن، حتی اون ملاهای بسیجی و ماموستاهای بسیجی که دارید، همه رو جمع کنید بیارید. اگر شجاعت و مردانگی دارن یک بیانیه صادر بکنن در این که کسی که به ابوبکر و عمر و عثمان و عایشه و حفصه لعن بکنه حکمش چیه؟ بیایید همین مردانگی رو داشته باشید. من اینجا تحدی میکنم شبکه ولایت رو که 4 تا ملا و داملا و ماموستا رو جمع بکنه از بین اهل سنت، از هر طیفی که میخواید، همونایی که مال خودتون هست، همونایی که تو اطلاعات کار میکنن، از اطلاعات حقوق میگیرن، همونایی که هاورکتای بسیجی ها رو میپوشن در بلوچستان و در غیر مناطق، بیارید همونا رو بیارید در شبکه ولایت یک بیانیه صادر بکنن. اگر مردانگی دارید، اگر شجاعت دارید، یک بیانیه صادر بکنن که حکم لعن فرستادن به ابوبکر و عمر چیست. و اگر راست میگید، شجاعت و مردانگی دارید، یک روایت از کتاب‌های خودتون یا اصلا روایت لازم نیست، بیاید 4 تا آخوندتون جمع بشید، یک بیانیه صادر بکنید، بگید که لعن ابوبکر و عمر کفر است، لعن ابوبکر و عمر جایز نیست شرعاً. تقیه نکنید، دروغ نگید، بگید که حکم کسی که لعن ابوبکر و عمر کرده چیست، حکم کسی که تهمت زنا به ام المؤمنین عایشه صدیقه زده چیست. اما این دروغ و تقیه و این چیزها رو بگذارید کنار. مثل رهبرشون، دقیقاً رهبرشون همین است. اینا در حقیقت پیروی میکنن از این رهبرشون. این تابلویی است که یکی از دوستان فرستاده، احمد جان اگر نشون بدی. تابلویی است که در یکی از شهرهای اهل سنت گذاشتن به خاطر فریب دادن اهل سنت، حرام شرعی. احمد جان میتونی نشون بدی؟ بله، حرام شرعی. این تابلو رو کی اینجا گذاشته؟ پایگاه سپاه پاسداران، شهرستان سقز در کردستان. حرام شرعی. ببینید منافقت و دروغگویی تا چه اندازه است. به گوینده به اصطلاح شیعی پول میدن که در تلویزیون به نام شیعه ام المؤمنین عایشه را متهم کند، قذف کند، اهانت کند. خط قرمز از نظر نظام اسلامی و نظر ما عبارت است از اهانت به مقدسات یکدیگر. آن کسی که ندای تفرقه بین شیعه و سنی را سر می‌دهد، چه شیعه باشد چه سنی، مزدور دشمن است. رفتار اردو گروه حرام شرعی و خلاف قانون است. افرادی را هم از بین شیعیان میشناسیم که فقط مسئلهشان مسئله نادانی نیست، بلکه مأموریت دارند. اهانت به نمادهای برادران اهل سنت از جمله اتهام زنی به همسر پیامبر اسلام ام المؤمنین عایشه حرام است. آن تشیعی که از لندن و آمریکا بخواهد برای دنیا پخش شود، آن تشیع به درد شیعه نمیخورد. هر گفته و عملی که موجب برافروختن آتش اختلاف میان مسلمان ها شود و نیز اهانت به مقدسات هر یک از گروه مسلمانان با تکفیر یکی از مذاهب اسلامی، خدمت به اردوی کافر و شرک و خیانت به اسلام و حرام شرعی است. حرفی که به ظاهر خیلی خوبه، هی کاش به این حرفا عمل بشه. ای کاش بگن که نظر مقام معظم در مورد کلینی و مجلسی و نمیدونم مفید و مضر و غیره چیه، اینایی که توهین کردن، لعن کردن، اهانت کردن. این نفاقه. اذا لقوا الذين آمنوا، وقتی که با مؤمنین روبرو شدن، قالوا آمنا، ما شما برادریم، استغفر الله، حرامه که به هم دیگه توهین بکنیم.
و اذا خلوا الی شیاطینهم قالوا انا معکم انما نحن مستهزئون. وقتی که با شیطان هاشون یک جا شدن، در حوزه هاشون با هم دیگه نشستن، چی میگن؟ عجب کلایی گذاشتیم سر این اهل سنت ها، عجب هفته وحدتی گذاشتیم ها، عجب بریششون خندیدیم. دیدی چقدر اومده بودن تو هفته وحدت؟ چقدر مزدور داریم برای خودمون؟ عجب داریم مسخرشون میکنیم. این صفات نفاق هست، منافقین هست که الله سبحانه و تعالی بیان کرده و این سلسله نفاق از زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم تا امروز و تا قیامت ادامه خواهد داشت. حالا اینا این حرفا رو میزنن، ما میگیم والا خیلی حرفای خوبیه، پس اگر شما راست میگید، واقعا جدی هستید در این مسئله، بیایید اون مطالبی رو که در کتاب هاتون وجود داره اونا رو بردارید. احمد جان نشون بده این صفحه رو. این کتاب بهارالانوار هست، صفحه بعدیش اینم باب 20، باب کفر ثلاثه و نفاقهم و فضای اعمالهم و قبای آثارهم و فضل تبری منهم و لعنهم. باب کفر 3 نفر، ابوبکر و عمر و عثمان، و نفاقشان و فضای اعمالشان و قبای کردارشان و فضیلت تبری جستن از آنها و لعنشان. این یک باب کامل، بزرگترین باب در کتاب بهارالانوار مجلسی است که در مورد فضل لعنت کردن به ابوبکر و عمر و عثمان آورده. حالا در جمهوری اسلامی چیکار کردن؟ اومدن فقط برای اینکه مردم رو فریب بدن، اومدن تحریف کردن همین باب رو تحریف کردن و اینطوری درستش کردن. در صفحه 51 چاپ جدید باب 20 کفر ثلاثه رو برداشتن، نفاقشون رو برداشتن و لعن رو برداشتن. هر جایی که بعد ابوبکر و عمر و عثمان بوده فلان و فلان و فلان آوردن. این بزرگترین کاری بوده که کردن. یعنی چی کار کردن؟ یعنی به ریش مردم خندیدن. انما نحن مستهزئون که میگه در قرآن کریم، همین کارو کردن. و این باب احمد جان نشون بده. این باب یکی از بابهای بزرگ، از صفحه 251 شروع میشه در کتاب من، همشو اسکن کردم همه باب رو، تا در صفحه 347، یکی از بزرگترین بابهای کتاب بهارالانوار است. مثلا اینجا رو براتون باز میکنم، ببینید در چاپ جدید بعد از کنفرانس هایی که دارند برای وحدت، اینجا هر جایی که اینجا جا خالی میبینید، اینجا فلان و فلان، فلان و فلان، اینا همه تحریف شده. تشکر میکنم احمد جان. اصل چیه؟ اصل اینجاست. این چاپ قدیم است. در اینجا همش ببینید که به جای جا خالی عمر هست، عمر، ابوبکر، عمر، ابوبکر. یعنی این چاپ قدیم است و چاپ جدید به خاطری که فریب بدن مسلمان ها رو اینطوری نوشتن. در این صفحات شما هر چی دلتون بخواد از توهین و اهانت به صحابه و اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پیدا میشه. این کتاب ملاذ الاخبار هست، احمد جان نشون بده. در صفحه 484 جلد 4 در اینجا به دروغ روایت میکنن از ابو عبدالله علیه السلام، امام جعفر صادق، که میگن و هو یلعن فی دبر کل مکتوب 4 من الرجال و 4 من النساء التیمی والعدوی والفلان و معاویه و یسمیهم و فلانه و فلانه و هند و ام الحکم اخت معاویه. یه امام جعفر صادق به دروغ به امام جعفر صادق تهمت میزنن که ایشون بعد از هر نمازی 4 مرد و 4 زن رو لعنت میکرده. از این 4 مرد التیمی و العدوی، که تیمی و العدوی که اشاره است به ابوبکر و عمر و فلان عثمان و معاویه و فلانه عایشه و فلانه حفصه و هند و ام الحکم.
و گفته اینجا اسم میبرد اینا رو. بعد در اینجا میگه الحدیث التاسع و ستون والمئة صحیح. این حدیث هم حدیث صحیح است که حالا باز کسی از شیعیان زنگ نزنه بگه نه والله این حدیث صحیح نیست و فلان است و ما این را قبول نداریم. این حقیقت مذهبشون هست و نه تنها به شیخین، به ابوبکر و عمر و به اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم طعن و لعن میفرستن، حتی کسانی که اینها رو دوست دارن. من اینجا این روایت، این در کتاب الاصول من الکافیه است، جلد 1 کتاب الحجه صفحه 373. در اینجا میگه که از ابو عبدالله روایت است که سمعت یقول ثلاثه لا یکلمهم الله یوم القیامه ولا یزکیهم ولهم عذاب علیم. 3 نفری که الله سبحانه و تعالی در روز قیامت اونها رو پاک نمیکنه، برای اون عذاب دردناک است. من ادعا امامه من الله لیس له، کسی که امامت رو ادعا بکنه که برای اون نیست از جانب الله. و من جحد اماما من الله، کسی که یکی از امامان رو انکار بکنه. و من زعم ان لهما فی الاسلام نصیبا، و کسی که ادعا بکنه که برای ابوبکر و عمر در اسلام نصیبی هست. و این شرح این مسائل رو شما میتونید در همون باب کفر ثلاثه که در مجلسی آورده در اونجا مرتب ببینید و توهین ها و اهانت هایی رو که اینها دارن به اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، خاصتا به کسانی که بیشترین خدمت ها رو کردن. این کتاب صراط المستقیم است از بیاضی در جلد 3 صفحه 29. در اینجا از امام زین العابدین به اصطلاح روایت کردن که از اول و ثانی در موردش پرسیدن، ایشون گفت که علیهما لعائن الله کلها، همه لعنت های الهی بر آن 2 نفر، کانا والله کافرین مشرکین بالله العظیم، به خدا که اینها کافر بودن، هر دوتاشون ابوبکر و عمر، و مشرک بودن. و در اینجا میگه که امام عسکری گفت که انه جعل موت عمر یوم عید، روز مرگ عمر رو روز عید قرار داد، که تا هنوز هم در ایران به نام عمر سوزان یا روز شهادت سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه رو در ایران جشن میگیرن. اینم از این آقای بیاضیشون که در کتاب خودش آورده. حالا امیدوارم که اینها این شجاعت و مردانگی رو داشته باشن که این امکانات رو بدن به علمای اهل سنت که بیان در شبکه ولایت در راستای وحدت امت اسلامی بیان بکنن حکم کسی که تکفیر بکنه، لعن بکنه، سب بکنه اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و امهات المؤمنین رو، حکم این انسان چی است. و ما میبینیم که در مورد ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها در کتاب‌های اینها چه مطالبی است. این رو نشون بدن دوستان. کتاب تفسیر قمی، علی ابن ابراهیم قمی، استاد کلینی، بیشترین روایت‌های اصول کافی هم از این شخص است. این شناسنامش، این صفحه بعدیش در اینجا در تفسیر ضرب الله مثلا الذين كفروا امرأة نوح و امرأة لوط، در اینجا میگه که والله ما انا بقوله فخانتاهما الا الفاحشه، میگه که اونجایی که گفته فخانتاهما این معنیش نیست مگر فاحشه، یعنی زنا، والعیاذ بالله. ولا یقیمن الحد علی فلان فيما اتت في الطريق، و بر فلانه، یعنی بر ام عایشه در حد زنا جاری خواهد شد در آخر زمان طبعا، که فلانی اونو دوست داشت و فلان کرد و وقتی این جا خالی ها رو اینجا گذاشتن به خاطر وحدت، اما در آخر اینجا میگه الفراغ من الاصل و فی نقطه الثانیه مکان الفراغ البصره. قضیه جنگ جمل و میگه که با کسی در سفر خارج شد و فلانی دوستش داشت و با اون، والعیاذ بالله، این تهمت هایی که به ام المؤمنین عایشه صدیقه این ملعون در کتاب خودش آورده. و همچنین در اینجا
در اینجا همین بیاضی در صراط المستقیم جلد 3 صفحه 165 در مورد آیات سوره نور که میگه اولئک مبرئون مما یقولون که در مورد این آیه نازل شده، در اینجا میگه که قلنا ذلک تنزیه للنبیه عن الزنا، این پاکی برای نبی است از زنا، لا لها، نه برای عایشه، کما اجمع فی المفسرون، آنگونه که همه مفسرین بر این چیز اجماع دارن. جزاک الله خیر احمد جان. در اینجا تهمت هایی که زدن، این در تفسیر نور الثقلین است. در اینجا هم تهمت زنا به ام المؤمنین عایشه صدیقه میزنه. تشکر احمد جان. در صفحه 375 جلد 5 در کتاب مشارق الانوار الیقین فی اسرار امیر المؤمنین الرجب برسی، در اینجا هم در فصل 4 در مورد اسرار حسن ابن علی میگن که از غیب خبر داشته. وقتی که از کوفه میگه آمد، بعضی از زنها آمدن پیشش در مورد امیرالمومنین علی علیه السلام تعزیت بگن به خاطر شهادت ایشون، و ازواج نبی هم داخل شدن. فقالت عایشه یا ابا محمد ما یعنی اومد حضرت عایشه اومد و خلاصه گفت که ابو محمد و خلاصه اومد اینجا برای تعزیت گفتن. فقال لها حسن گفت نسیت نبشک فی بیتک لیلا بغیر قبس بحدیدة حتی ضربت الحدید کفک فصارت جرحا فاخرجت جردا اخضرا فیه ما جمعته من الخیانه. میگه که شب که گوشه خونه رو کندی با یه چیز آهنی، دستت رو زدی، دستت هم خون شد، زخم شد، یادت رفته که در اونجا یک کیسه سبز رنگی رو در آوردی که در اونجا از خیانت پولهایی رو که جمع کرده بودی، حتی اخذت منه 40 دینارا، تا اینکه 40 دینار از اون بگیری. ببینید که ام المؤمنین عایشه صدیقه و العیاذ بالله بعد از پیامبر صلی الله علیه و سلم از خیانت پول جمع می‌کرده. این حالا اگر واقعا آقای خامنه‌ای و دار و دسته ایشون و مراجع شیعه راست میگن، بیان قبل از اینکه به موضوع سلفیت بپردازن نظر علمای اهل سنت رو در مورد این روایت ها بپرسن، ثانیا نظر خودشون رو در مورد این روایت ها بگن اگر واقعا که راست میگن، و الا یقین داشته باشید که اینها دروغگویانی بیش نیستن.